بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما عزیزان، به امید که حالتان خوب باشد. شاداب خان هستم از تیم نایس کد سافت گروپ. امروز در بخش دیتابیس به مجموعه درس های جاوا خود میپردازیم. بخش مین پیج خود ما دیزاین ساختیم. بعد از مین پیج یک بار ریکوایرمنت خود چک میکنیم. خب ریکوایرمنت ما نوبل جیم از ما خواسته بود داشتن حساب کاربری. لاگین پیج ما ساختیم. روش دریافت رمز فراموش شده. ثبت مشخصات شاگردان کلاب. خب کدام مشخصات ضرورت است؟ به خاطر ثبت شاگردان داشتن آیدی به شکل خودکار، یعنی آیدی داشته باشه، نام داشته باشه، نام پدرش، نام، شماره تماس، تاریخ ثبت نام، تاریخ ختم فیس کلاب، نوعیت تمرین، فتنس و بادی بیلدینگ. خب بخش راجستریشن استودنت آغاز میکنیم. خب به خاطر وقت ضایع نشه من ندبین قبل از همه باز ساختیم. به خاطر ندبین ما کم ذره وقت گیر است به خاطر باز کردنش. خب در وقت در پروژه جیم ام اس یعنی جیم منیجمنت سیستم در پکیج جیم ام اس ما راست کلیک میکنم در بخش نیو و جی فریم. نام صفحه خود رجیستر استودنت میمونم و فنی. خب صفحه رجیستر استودنت هم ساخته شد و به خاطر دیزاین کردن من به اندازه کافی است بزرگش بسازم. خب در قدم اول باید در قسمت پراپرتیز، در بخش پراپرتیز باید اندیکورش بسازم به خاطر که کلوز و مینمایم نداشته باشه و در بخش کد در بخش جنرال پکیج باید جنرال سنتر انتخاب کنم که در وسط باشه. خب من میخوایم باید در تمام اسکرین ما را کور کنه. خب کد خود نوشته میکنیم که set کنه extended state حالتش و متد get extended state هم به کار میبریم و جی فریم ما داد بزرگ شوه هم از لحاظ طول و هم از لحاظ عرض. ماکسیمایزد بود هم لحاظ طول و هم از لحاظ عرض و اسی کالن. خب جی فریم ما ایرر گرفته. در بخش ایرر باید ما امپورت کنیم از فولدر جاوا اکس سوینگ و جی فریم. خب من بالا امپورت کلیک میکنم و امپورت شد. خب به خاطر بک‌گراند جی فریم ما سفید شده من پنل ضرورت دارم و پنل خود به اندازه جی فریم خود بزرگ میسازم. بالای پنل راست کلیک در بخش پراپرتیز و بخش بک‌گراند من رنگش انتخاب میکنم. رنگش هم میخوایم رنگش سفید باشه. اوکی کلوز. خب بک‌گراند هم سفید شد. میخوایم حالا از لیبل استفاده کنم. لیبل ضرورت دارم در قسمت راست قرار میدم و راست کلیک در بخش پراپرتیز میخوایم اندازه فونتش به اندازه 14 یا 16 باشه. تایم رومان. اوکی و در خود نوشتش هم نوشته باشه نه. خب اندازه بسیار خورده است. میخوایم این 18 بسازم. اوکی. خب 18 مناسب است. خب ما یک بار ریکوایرمنت خود میبینیم. خب در بخش ثبت مشخصات شاگردان آیدی ضرورت داشتیم که آیدی با لیبل ضرورت نداره به خاطر که آیدی خود سیستم میده. دوم نام پدر، شماره تماس، تاریخ فیس، مجموع 1 2 3 4 5 6. من 6 لیبل ضرورت دارم. کپی پیست میگیرم. خب 3 4
5 و این هم 6. خب 6 لول ما تکمیل شد. نام پدر با F2 هم میتونیم نوشته کنیم داخل تکست لول خود. خب لول ما ساخته شد. به خاطر ثبت کردنشان، به خاطر ذخیره ساختنش باید تکست فیل ضرورت داریم که از طریق تکست فیل ما باید مشخصات چه از طریق یوزر بگیریم و در بک‌اند ثبتش کنیم. خب تکست فیل من انتخاب میکنم. تکست فیل این هم تکست فیل ما. خب داخل تکست فیل ما چیزی نوشته نباشه. با F2 پاکش ساختم و در بخش پراپرتیز میخوایم نوشته که میشه از سایزش باشه 14 تمرین رمان. اوکی. و نوشته که داخلش میشه، خب بک‌گراند تکست فیل میخوایم تغییر بدم. بک‌گراندش کم ذره تاریک تر باشه و نوشته که در خود تکست فیل میشه رنگش سفید باشه. سایز 16. اوکی. خب کلوز. میخوام از تکست فیل چند کپی داشته باشم. خب به خاطر نوعیت ما میتونیم از تکست فیل استفاده میکنیم. به خاطر نوعیت از ما از کامبو باکس استفاده میکنیم. هم کامبو باکس. داخل کامبو باکس بالای کامبو باکس راست کلیک میکنم. در بخش پراپرتیز آیتم هایی که درش نوشته است میره پاک میسازم و نوشته میکنم نوعیت تمرین باشه فتنس و بادی بیلدینگ. اوکی. خب در تکست فیلد ما هم ساخته شد و زمانی که مشخصات ما ثبت میشه باید به یک بتن داشته باشیم که مشخصاتی که خانه پوری میکنه باید از طریق بتن تمام معلومات از طریق تکست فیل گرفته شود و به بک اند ارسال شود. خب باید بتن ما نامش باشه ثبت شاگردان. خب تنها ثبت کافی است. خب رنگ بتن ما باشه سبز. نوشته داخل بتن ما باشه رنگ سیاه. حالا مناسب میه. خب به بتن چند بتن دیگه هم ضرورت دارم و کپی میگیرم. کنترل وی میکنم و یک کپی دیگه هم. ثبت، تغییرات و حذف. خب زمانی که تکست فیل ها تمام تکمیل خانه پوری شد ثبت بزنم باید تمامش ثبت شود. یک تیبل ضرورت دارم که مشخصات ما دو تیبل نمایش داده شود. خب در قسمت تیبل کلیک میکنم و تیبل. خب این هم بخش تیبل شد. خب یک نکته مهم اساسی که فراموش شده و ما خود ما میخوایم بهش اضافه کنیم و هم عکس است. همراه با عکس باید ثبت شود و بر ما در ریکوایرمنت نداده که باید عکس باید در سیستم بگیریم. خب فراموش شده. ما یک بخش دیگه به خاطر عکس هم اضافه میکنم. صفحه خود کم بزرگتر میسازم تا جای به قسمت به خاطر مشخصات ثبت کردن مشخصات عکس شاگرد هم پیدا شود. لیبل ها و تکست فیل های خود قسمت پایین انتقال میدم. تیبل هم پایین. خب
یک به خاطر عکس ذخیره کردن عکس ما یک لیبل ضرورت دارم. لیبل انتخاب میکنم و این قسمت به خاطر عکس. تا این اندازه کافی است. و یک بटन ضرورت دارم که از طریق بटन ما وارد کامپیوتر شوم و از طریق خوب ما همین بटन هایی که دارم میره کپی میگیرم. نامش نوشته میکنم به نام انتخاب، یعنی عکس انتخاب بکنم. داخل پراپرتیز هم سنتر نوشته باشه عکس. خب تا این قسمت کد ما تکمیل است. در بخش لاگین میرم و میخوایم کلوز و مینمایم هم داشته باشم در بخش راجستر استودنت و با خاطر سادگی کنترل سی کنترل وی میکنم کپی شم. خب کلوز و مینمایم ما هم ساخته شد و یک لیبل ضرورت دارم. خب تا این قسمت تا ریکوایرمنت های ثبت شاگردان بود. صفحه ما ساخته شد و در بخش یک لیبل ضرورت دارم. کنترل سی کنترل وی می سازم. در این قسمت در لیبل خود نوشته می کنم تعداد شاگردان باید تعداد شاگردان هم مشخص کنم و در این قسمت مجموعه فیس تمام. خب بخش ما هم کنترل وی کنترل و تعداد شاگرد مادری لیبل نشان داده شود که هر قدر است. و مجموعه فیشن که چی مقدار فیس تعداد شاگردشون است. خب صفحه خود را یک بار رن میسازم ببینم چی تغییرات آمده. خب در قدم اول باید ما رنگ های بटन خود تغییر بدم و دیگر بخش بالا بخش دیزاینش از ثبت شاگردان به رنگش بटनش تغییر میدم. بک‌گراندش آبی باشد درست است و از حذف هم سرخ. و انتخاب عکس رنگ و بटन انتخاب عکس هم به رنگ خاکی باشه مناسب تر است. خب صفحه راجستر ما تکمیل شد و میخوایم کم ذره تیبل هم قسمت بالا انتقال بدم. خب تیبل ما بزرگتر باشه مناسب تر است بخاطر کارت ها زیاد نمایش میتیم دیش. خب بخش تعداد شاگردان میخوایم موقعش تغییر بدم.
این قسمت باشه به نظر من مناسب تر است. و هم مجموعه فیش شاگردان و بخش عکس و بطن انتخاب. خب یک بار صفحه خود رن میسازم. خب یک بار صفحه خود رن میکنم. بله، صفحه راجستر استودیو ما هم آماده شد. با انتخاب با کلیک نمودن بالای انتخاب میتونیم عکس انتخاب کنیم و عکس اینجا نمایش داده شود. باید نام و پسورد در این قسمت باید نوشته کنیم که آنقدر خوشایند نیست. باید ما نوشته که باید میشه باید در وسط نوشته شود، نوشته در وسط باشه و بخش نماید هم باید بزرگ شود و دیگر مشکل نداره. خب به مشکلات رسیدگی میکنیم. به خاطر که تمامش تکست فیلد است میتونیم همیشه هم زمان انتخاب کنیم و بخش پراپرتیز نماید شب بولت میگیرم 18 رنگش سیاه باشد درست است و از سنتر باید نوشته شود ولی در سنتر هوریزونتال الاینمنت یعنی نوشتهش باید در سنتر باشه و بخش نماید هم بالای کامو باکس کلیک میکنم. بخش پراپرتیز در بخش فونتش 14 باشه، تایم نیرومان کوچک است 18 مناسب است. خب کلوز یک بار با صفحه خود رن میسازم. بله حالا مناسب شد. خب نوشته تکست فیلد های ما هم در وسط آمد و بخش نماید هم فیلد بزرگ شد و ثبت بزنیم باید مشخصات ثبت شود، در تیبل نمایش داده شود، تعداد شاگردان و مجموعه فیس هم نمایش داده شود. خب این ویدیو هم به پایان میرسه یک قسمت و اگر چنل ما رو سابسکرایب نکردین چنل ما رو سابسکرایب کنین و آیکون بل هم کلیک نمایید تا ویدیوهای ما قبل از همه به شما نوتیفیکیشن داده شود. الله نگهدار.